اینها تصویرهایی از یک انیمیشن ساخت نیروهای سپاه پاسداران است که مثلا حمله احتمالی ایران به مقر نظامی آمریکا در دیگو گارسیا، آشیانه بوم افکن‌های استراتژیک ویدو را شبیه سازی می‌کند. با افزایش تهدیدهای دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده علیه جمهوری اسلامی و انتقالات تجهیزات نظامی آمریکا به منطقه، خطر جنگ از همیشه بیشتر به نظر می‌رسد. اگر آمریکا حمله نکند، از حمله متحدش اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای ایران حمایت خواهد کرد. یک شنبه 17 فروردین یک فروند هواپیمای غول‌پیکر G5M سوپر گالاکسی نیروی هوایی ایالات متحده در پایگاه هوایی نوواتیم در جنوب اسرائیل فرود آمد. این پایگاه در نزدیکی منطقه‌ای واقع شده که سامانه فدافندی پیشرفته تاد ارتش آمریکا در صحرای نقب مستقر شده است. تصویرها این هواپیما را نشان می‌دهند. این پرواز احتمالاً با سامانه دفاعی تاد یا دیگر تجهیزات فدافندی مرتبط است و شاید حامل تجهیزات تازه‌ای برای سامانه‌هایی بوده که در دستگیری موشک‌های شلیک شده از سوی حوثی‌های یمن مورد استفاده قرار گرفتند. آمریکا یک ناو هواپیمابر در منطقه دارد، یکی را به آنجا اعزام کرده و چندین هواپیمای بمب افکن و جنگنده پیشرفته نیز به خاورمیانه انتقال داده. این نقش تصویر حضور نیروهای آمریکایی در خاورمیانه تا 24 مارس را نشان می‌دهد. دایره‌ها محل استقرار نیروهای آمریکایی را نشان می‌دهند و مثلث‌ها نیروهای دریایی مستقر این کشور در آب‌های منطقه را. همزمان العربیه گزارش داده که علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی نیروهای نظامی ایران را در موقعیت آماده باش کامل قرار داده. مقام‌های ایرانی تهدید می‌کنند که ایران در صورت حمله هوایی آمریکا سراغ ساختن بمب اتم خواهد رفت. این علی لاریجانی مشاور رهبر جمهوری اسلامی و رئیس سابق مجلس شورای اسلامی است. یعنی ما هم گفتیم فتوا هست، هم زیر نظر آژانس کار می‌کنیم و به سمت سلاح نمیریم. اما اگه شما در مسئله هسته‌ای ایران کار اشتباهی بکنید، ایران رو مجبور میکنید برن به سمت این امر، چون باید از خودش دفاع کنه. یک نماینده مجلس جمهوری اسلامی 17 فروردین خواهان حرکت ایران به سمت ساخت سلاح هسته‌ای شد و تنها راه حرکت سریع و بیوقفه به سمت ساخت سلاح هسته‌ای به عنوان ابزاری بازدارنده است. عده‌ای خواهان مذاکره‌اند، به ویژه اصلاح طلبان. برخی کارشناسان چه داخل ایران و چه خارج آن میگویند که فشار افکار عمومی آمریکا از دست زدن ترامپ به حمله علیه ایران جلوگیری خواهد کرد. اما بر اساس آخرین نظرسنجی هاروارد هریس که مرکز مطالعات سیاسی آمریکا در دانشگاه هاروارد انجام داده، اکثریت رای دهندگان آمریکایی از نابودی تأسیسات هسته‌ای ایران و همچنین از اقدامات اسرائیل در غزه حمایت می‌کنند. اقداماتی که کارشناسان بین‌المللی حقوق بشر آن را نسل کشی توصیف کردند. نتایج نظرسنجی در مارس 2025 نشان می‌دهد که 77% از رای دهندگان از اسرائیل در برابر حماس حمایت می‌کنند. 72% از رای دهندگان از عملیات نابودی تأسیسات هسته‌ای ایران حمایت می‌کنند و 59% بر این باورند که آمریکا باید از حملات هوایی اسرائیل برای انجام این عملیات پشتیبانی کند. در همین حال 71% از رای دهندگان نیز از حملات هوایی اخیر آمریکا به نیروهای حوثی در یمن حمایت کردند. همچنین 60% معتقدند اقدام نظامی مستقیم آمریکا تصمیم درستی بود و نباید آن را به اروپا واگذار می‌کرد. به نظر شما چه خواهد شد؟ آیا جنگی در خواهد گرفت؟